یک تا ویدیویتان کست یک بچه از امریکا تریفیشون میکنه میگه دلم درد میکنه that one I see everywhere در جای در یوتیوب در همه جای دل من خود درد میکنه به افغانستان ولی فارسی ما هم خوب است. ملل متحد حتما باید شامل باشه و این تبعیضی که در افغانستان صورت میگیره در مقابل زنان این باید به اساس قوانین بین المللی تعریف شود. اسمی که شما دیدین یک از جلسات بسیار مهمه به حمایت چندین نمایندگی دائمی بود، نمایندگی دائمی افغانستان، مالتا، افریقا، ساوت افریقا و همچنین دومینیکن ریپابلیک. But my mom is a really big fan and she wanted me to take a picture with you. So what's your mom's name? My mom's name is Lailoma Omari, so she's a really big fan. Of me? Yeah. Why? She just watches you all the time. She just thinks you're a great personality and you always cover Afghanistan. Yeah, no, literally She's everyone in amazing. Afghanistan. I always, even me, like I always see your videos on Instagram, everywhere. Woohoo! So now I want a picture for her. If that's okay. I'm gonna. Sorry, could you take a picture of us? Thank you so much. Salam. She is a celebrity back home. She talked with me earlier, and I was telling her the reason I was here was because of you, and how much I love you. بله دوستان عزیز، این دیالوگ یا گفتگوهای شیرین در مقر سازمان ملل متحد در اجلاس یا نشست یا کنفرانس مهم که در مورد زنان تحت عنوان آپارتاید جنسیتی دایر شد صورت گرفت. با تشکر از وطنداران و علاقمندانم توجه کنید به متن کامل این گزارش جالب. با تاریخ 22 سپتامبر و در حاشیه نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد تحت عنوان مبارزه با آپارتاید جنسیتی وضعیت زنان و دختران در افغانستان برگزار شد. این برنامه از سوی نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد و تعدادی از نهادها و سازمان‌های همکار از جمله افغانستان پالیسی لب، دانشگاه پرنتون، نمایندگی دائمی کشور مالتا در سازمان ملل متحد، نمایندگی دائمی جمهوری دومینیکن در سازمان ملل متحد و انستیتوت جورج تاون برای زنان، صلح و امنیت و با اشتراک چهره‌های سرشناس و تاثیرگذار جهانی از جمله ریچارد بنت گزارشگر ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد، بانو هدر بار معاون بخش زنان سازمان دیدبان حقوق بشر، بانو رینا امیری نماینده ویژه ایالات متحده آمریکا در امور زنان و حقوق بشر افغانستان، بانو عادل راز سابق سفیر افغانستان در واشنگتن و فعلا رئیس یکی از دانشگاه‌ها، امباسادور یا سفیر ملان ورور سابق سفیر جهانی زنان در وزارت امور خارجه ایالات متحده آمریکا، بانو یلدارویان فعال حقوق زن، بانو میترا مهران مدافع حقوق بشر، مریم رایت رئیس و بنیانگذار مؤسسه وومنز تینک تانک، سفیران، نمایندگان و هیئت‌های بلندپایه کشورهای مختلف جهان و حضور ده‌ها جوان افغان و غیر افغان برگزار شد. وضعیت زنان و دختران در افغانستان تحت حکومت طالبان نگرانی‌های قابل توجهی را درباره حقوق و آینده آنان به همراه داشته است، در حالی که تعدادی از رسانه‌ها غیر مسئولانه و بدون تحقیق کرسی افغانستان در سازمان ملل متحد را خالی گزارش نمودند. اما نصیر احمد فائق که هنوز هم کرسی نمایندگی افغانستان را در اختیار دارد و از آن مسئولانه برای تحقق حقوق بر حق مردم افغانستان دفاع می‌کند، یکی از برگزار کنندگان این برنامه بود. آقای فائق که این برنامه را افتتاح کرد و سخنرانی پرمحتوایی داشت، این افتتاح این برنامه بزرگ و سرنوشت ساز برای زنان و دختران افغانستان تصویر واضح از وضعیت موجود افغانستان به خصوص بانوان کشور را ارائه نموده و گفت: Your Excellencies, distinguished delegates, guests, and their colleagues and friends, ladies and gentlemen, on behalf of the mission of Afghanistan, I have the honor to welcome you all and thank you for taking time out of your busy schedules to attend our side event, Combating Gender Apartheid and the Situation of Women and Girls in Afghanistan. We are deeply concerned about the current situation in my country, particularly the systematic erasure of women and girls in society and violation of their fundamental human rights in Afghanistan. It's a matter that has far-reaching consequences, not only for the individuals affected, but for the progress and prosperity of our entire society.
در روزهای اول به قدرت رسیدن دوباره طالبان، وقتی با جان کوربی سخنگوی آن وقت پنتاگون صحبت می کردم، نگرانی و تشویش خود را بابت این روزهای افغانستان شریک ساخته بودم و اشک ریخته بودم، چون خودم یکی از زنان رنج دیده افغانستان هستم که دوره اول حکومت این گروه را به چشم سر دیده بودم. اما در آن وقت تعدادی از دوستان می گفتند که طالبان تغییر نمودند و دیگر طالبانی که در سالهای 1995 و 1996 و بعد از او بودند نیستند. اما امروز طالبان عملاً وضعیت را به نام جدایی جنسیتی در افغانستان به وجود آوردند که زنان و دختران را در معرض چالش‌های فراوان قرار دادند که منجر به حذف تقریباً کامل آنها از جامعه شده است. در این یک هفته که کشورهای متحد از سرتاسر جهان برای شرکت در جلسات مجمع عمومی سازمان ملل متحد جمع شده اند، برگزاری چنین برنامه ضرورت مبرم بوده و عملاً در جستجوی راه‌های حل برای چالش‌های جداگانه‌ای که زنان افغان با آنها روبرو هستند مؤثر است. این چنین برنامه ها بدون شک نشان دهنده حمایت قوی از حقوق بنیادین و کرامت زنان در افغانستان در مقابل فرمانهای حکومت طالبان نشان می‌دهد تا در سیاست‌های خود تجدید نظر نمایند. گر زن نبود چهره دنیا صفا نداشت، شادی نبود این همه شور و نوا نداشت. ناگفته نماند که نصیر احمد فائق سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد امروز نیز در نشست بزرگی که از طرف شورای امنیت سازمان ملل متحد در مورد افغانستان دایر گردیده بود شرکت نبوده بود. جریان کامل آن گزارش نیز به زودی با شما خوبان شریک می شود. در آخر این برنامه با تعدادی از شخصیت‌های کلیدی که در این نشست شرکت نموده بودند و هر کدام قضایای افغانستان مخصوصاً موضوعات زنان افغان را موشگافانه تعقیب و بررسی می کنند، صحبت‌های کوتاهی انجام دادم که توجه شما را به آن جلب می کنم. I think it's been a very important discussion. I think that we're at a point where everyone is tired of statements expressing concern. Everyone's ready to look for solutions that haven't been tried yet. And I think that this discussion has been quite specific in coming up with particular solutions that haven't been tried yet and should be tried, and really making the point that the world owes that to Afghan women. Sort of shrugging and saying, well, that's really a terrible shame is not acceptable. خصوص در بحثی که امروز ما داشتیم موضوع جندر آپارتاید، این اولین باری است که این بحث داخل مجمع عمومی و در این سالن و یا در این اتاق سرش صحبت میشه و در این تعمیر و بحثام بسیار جزئی شده در این تاپیک و در این مسئله. در قسمت جندر آپارتاید نشده. چرا مهم مثلا محل چون ملل متحد داخل روز اگر ما میخواهیم که این یک وسیله حقوقی به خاطر حمایت از حقوق زنای افغانستان باشه، ملل متحد حتما باید شامل باشه و این تبعیضی که در افغانستان صورت میگیره در مقابل زنای باید به اساس قوانین بین‌المللی تعریف شود و محکمه بین‌المللی را هم داریم که این قوانین از زمانی که پاس میشه باز محکمه بین‌المللی از استفاده کنه میتونه. Well, I'm very distressed today that the situation for Afghan women is so dire. We have worked together for decades now and so much progress has been made. And to see what is happening with all of these Taliban edicts, draconian, egregious, it breaks my heart that whether to go to school or to work or to even be in a park is a problem for women today. So do you think, based on your opinion, based on your experience, do you think that Taliban changed their policy and their mentality? Well, they claimed that they were changing their policy when they came to power, but there's no evidence of that, and it's as terrible as it was in the late 90s, and maybe even worse. One of my very, very dear friends, Mitra, is one of the panelists today, and her story continues to inspire me and so many around the world. And I have long followed her and her efforts to promote the status of women, not just for Afghan women, but worldwide, because when we all stand together, we all rise together. Do you think that Taliban changed their policy? Maybe they listen to you because you're beautiful. Taliban, by gapazi khanem maqbul kane. I don't know if I can do anything, but at the Department of State, one of our amazing efforts from our Special Envoy for Afghan Women and Girls, she is driving a lot of change. Can you say something? Why are you here today? Sure. I'm really delighted to be here for this very important side event discussing gender justice for Afghan women with a focus on gender apartheid. This is something
that really needs to be taken seriously by the whole international community. And the most important thing is that Afghan women's voices are heard, taken note of, and that there is not simply a statement made or a condemnation, but that it's action. هدف از برگزاری چی بود و چقدر مؤثر خواهد بود؟ مجلس قسمی که شما دیدین یک از جلسات بسیار مهم به حمایت چندین نمایندگی دائمی بود. نمایندگی دائمی افغانستان، مالتا، افریقا، ساوت افریقا و همچنین دومینیکن ریپابلیک در مورد مبارزه با جندر آپارتاید و یک پنل بسیار فوق العاده خوب داشتیم. زنان افغان صحبت کردند، مشکلات جاری که در افغانستان است مطرح کردند. دیگه امیدوار هستیم که نتایج خوب داشته باشیم. از شما تشکر. محفل افتتاح کردین و نقش بسیار پررنگ داشتید. ضمناً از آن ده شرکت کنندگان از گروه‌های مختلف مثل جوانان، دختر، پسر همه که به من لطف کردند و کارایم را تمجید نمودند، بابت لطفشان خیلی تشکر و سپاسگزاری میکنم. یک تا ویدیویتان کست یک بچه از امریکا تعریفشون میگه دلم درد میکنه و that one I see everywhere در جای در یوتیوب دل من خود درد میکنه به افغانستان ولی فارسی هم خوب است. So my name is مقتدر عمری. I was born and raised in Kabul, Afghanistan. I got into Harvard, and so I study at Harvard. I'm in my third year. Government and computer science. Are you going to be next president in Afghanistan? I hope so. I worked at the UN this summer but my mom is a really big fan, and she wanted me to take a picture with you. So what's your mom's name? My mom's name is Lailoma Omari, so she's a really big fan. Of me? Yeah. Why? She just watches you all the time. She just thinks you're a great personality and you always cover Afghanistan. Yeah, no, literally She's everyone amazing. in Afghanistan. I always, even me, like I always see your videos on Instagram, everywhere. So now I want a picture for her. If that's okay. I'm gonna. Sorry, could you take a picture of us? Thank you so much. Salam. She is a celebrity back home. She talked with me earlier, and I was telling her the reason I was here was because of you and how much I love you. So yes, let me take your picture. I'm really proud of Afghan, right? Yes, I Could I am. take a picture with both of you? I would. خودت فنم نیستی؟ No, I am. امیدوارم این راپورتاژ تهیه شده طرف توجه شما خوبان قرار گرفته باشه. کم مو کرم از شما. نذیره از این کریمی انکی میدیا مقر سازمان ملل متحد شهر نیویورک.